موضوع دوم موضوع انتخابات است و در اینجا دو موضوع است. نقطه اول انتخابات ریاست جمهوری بر وقت و زمان طبق فرمایش قانون اساسی صورت میگیره. یک امانت است که ملت افغان باید به دسترسی داشته باشه و دلیل عمده ارتباط انتخابات با صلح چیست؟ حکومت آینده افغانستان باید از نگاه ملت افغانستان صلاحیت داشته باشه که چی کارا را انجام بده. بدون صلاحیت ملی یک حکومت این کارهای بزرگ تعهدش انجام داده نمیتونه و باید وضاحت کامل داشته باشیم که اولویت‌های ما چیست تا به اساس از او ملت از ما سوال کنه. مثل که من به غلام احمد خان امروز صبح جواب دادم، 8 ماه پیش از پیشم پرسان کرد که کوریدور چی شد؟ این کوریدور. فردا هر افغان باید از رئیس جمهور منتخب خود حق داشته باشه که پرسان کنه که وعده کردی چی کردی. اما مخصوصا حدود صلاحیت باید واضح شه. انتخابات ریاست جمهوری یک رکن عمده‌اش باید تجدید اجماع سر صلح باشه و دادن صلاحیت واضح به دولت تا صلح را به انجام برسه. چون تصویب گفتم دوباره با ملت به، اما این سوالای مشکل است، هم حوصله باشه، هم هدف واضح باشه و هم اراده محکم باشه که دانی سبا خدای ناکرده ستونزه است. دوم، حفظ رای مردم افغانستان در انتخابات پارلمانی است. اگر کوچکترین احتمال فساد باشه، فساد قابل تحمل نیست. مردم افغانستان کلانترین حماسه را در دوران انتخابات انجام دادند. من از کاندیدای محترم، از قوای امنیتی و دفاعی افغانستان و مخصوصا از مردم افغانستان از صمیم قلب تشکر میکنم. اگر در یک جای دیگه آدم رای میته شاید 3 ساعت نانش ناوقت باشه، مردم افغانستان راکت‌ها را تحمل کردن، تهدیدها را تحمل کردن، برآمدن. از این جهت نشان دهنده چی بود؟ مردم افغانستان سر قانون اساسی افغانستان باورمند است. حق انتخاب شدن و انتخاب کردن جدی گرفتن، بنابراین محافظت رای از اینا وظیفه اصلی تمام نهادهای دولتی است و تمام جامعه مدنی، علمای کرامی اینا خیانت در امانت مورد قبول نیست.